روز قیامت وقتی که سور اسرافیل دمیده میشه و کل خلایق در سرزمین محشر حضور پیدا میکنن، لخت مادرزاد، خداوند بهشت رو میاره اونجا چه؟ قرار میده. بهشت خداوند متجلی شده بر بالای بندگانش، برای حساب و کتاب اونجا ترازو رو میذارن، میزان. پشت سرشون دنیاست که ازش آمدن، دیگه برگشت به دنیا نیست. زیر پاشون زمینه که زمین عوض شده. یوم تبدل الارض غیر الارض. روز محشر روزی که زمین عوض میشه، تبدیل به یک زمین دیگه میشه. از زمین بیرون آمدن، لخت مادرزاد، هیچ پرده و پوششی بر عورت و شرمگاهشون نیست، نه زن نه مرد. دنیا پشت سرشونه، الله جلوشونه. در سرزمین محشرن، الله جلوشونه. میزان خداوند نصب میکنه، ترازو، فمن یعمل مثقال ذره خیرا یره و من یعمل مثقال ذره شرا یره. ترازوی نصب میکنه. احکم الحاکمین، داور فقط خودشه، احکم الحاکمین خودشه. ترازوی نصب میکنه که حتی ذره رو چه حساب میکنه. ذره میدونی چیه؟ همین نوری که از لابلای شکاف در و پنجره وقتی اتاق تاریخی میاد داخل چه اتاق، تو این نور نگاه بکن، یک سری چیزها به چشمت میخوره. این میگن ذره، یعنی کوچکترین چیزی که همینطوری تو نمیتونی ببینید. چه خیر باشه چه شر باشه خدا حساب میکنه. عزیزان، کار خیر رو دست کم نگیرید. حتی اگر یک خاکی، یک خار و خاشاکی از تو کوچه جمع بکنید بذاری کنار دیوار، حتی اگر یه لبخندی به مسلمانی بزنید. پیامبر صلی الله علیه و سلم فرموده حتی با نصف خرما بتونید به یک نفر افطاری بدید، با نصف خرما خودتو از جهنم نجات. پس دنیا پشت سر ما ازش خارج شدیم، از زمینم بیرون آمدیم، لخت مادرزا. الله بالای سرمون میزانم گذاشته، ترازو گذاشته، مو رو از ماست میکشه. جلو مسلمانا جهنمه، بهش وجود نداره. جهنم رو میارن در دشت محشر. چطوری میارنش؟ پیامبر صلی الله علیه و سلم فرموده 70,000 زمام داره بر گردن جهنمه. 70,000 زمام. از زنجیر، از چیه؟ الله اعلم. 70,000 زمام بر گردنشه. هر زمامی 70,000 فرشته اونو نگه داشته، داره میکشنش با قدرت، همینجور خودشو تکه تکه میکنه. پیامبر صلی الله علیه و سلم فرمودن اوقد علی النار 1000 سنه حتی احمرت ثم اوقد علیها 1000 سنه اخرى حتی ابیضت ثم اوقد علیها 1000 سنه اخرى حتی اسودت فهی سوداء مظلمه. 3000 سال بر آتش جهنم افروخته شده، 1000 سال تا این که رنگش سرخ شده، رنگ آتش. 1000 سال دوم تا این که رنگش سفید شده، یعنی 2000 سال. و 1000 سال سوم تا این که رنگش سیاه تاریک. پس دود غلیظ و سیاه. و امروزه عالم تکنولوژی به اثبات رسونده که ستاره هایی در آسمان هستن که تاریکن، تاریک، ولی اونقدر حرارت دارن که نمیشه بهش نزدیک شد. فهی سوداء مظلمه. پیامبر میگه 1000 سال سوم که رنگ آتش تبدیل به سیاهی میشه، دیگه دود غلیظ، فقط تاریک تاریک. 70,000 زمام داره، هر زمامی 70,000 فرشته گرفته داره میکشوننش به امر خداوند که بیارن در دشت محشر بذارن. و ما یعلم جنود ربک الا هو. تعداد فرشتگان خدا از قطرات باران بیشتره، تعدادشون از ریگهای بیابان بیشتره، تعدادشون از ستارگان آسمان بیشتره. همشون به امر خداوندن. ماده‌ای به اسم ماده گناه ندارن، ماده‌ای به اسم ماده معصیت در ذاتشون نیست، فقط خیر محضن، به امر خدا. گروهی عرش خدا رو هم میکنن، خسته هم نمیشن. گروهی از زمانی که خدا خلقشون کرده در حال رکوع هستن.
نیازی به رکوع ما نیست. گروهی از زمانی که خدا خلقشون کرده در حال سجده هستن، اصلا سر از سجده بالا نمیارن. نیاز به سجده ما و شما نیست. عظمت خدا و بزرگی خدا با سجده من و تو چه ایجاد نمیشه. عظمتش ذاتیه، بزرگیش ذاتیه، اقتدارش ذاتیه، غناش ذاتیه، علمش ذاتیه، قدرتش ذاتیه، رحمتش ذاتیه. ما نیاز به این سجده داریم تا خدا بلندمون بکنه. ما نیاز به این رکوع داریم تا خدا بلندمون بکنه. ما نیاز به این زکات داریم که بدون زکات مالمون و خیر بکنیم که خدا بلندمون بکنه. ما نیاز به نماز داریم. ما نیاز به محبت خدا و رحمت خدا داریم. خب حالا جهنمو میکشونن میارن، 70,000 ضربه در 70,000 بکن، هرچی در آمد همینجور گرفتنش. مسئول جهنم هم مالک اسمشه. مسئول جهنم اسمش مالکه. قالوا یا مالک لیقضی علینا ربک. وقتی که جهنمیان خیلی بهشون فشار آمد، به مالک مسئول جهنم بود گفت که ای مالک، به ربت بگو که درباره ما قضاوت بکنه. از بس که شدت عذاب زیاد بود فکر میکردن خدا فیصله نکرده، شما تو جهنم هستید. ونادوا يا مالك يا مالك قد حق علينا الوعيد يا مالك قد أثقلنا الحديد. ونادوا يا مالك لقمة لقمة يا مالك إننا نموت جوعا. فيقول لقمة أبشروا بطعام وليس لقمة. إن شجرة الزقوم طعام الأثيم كالمهل يغلي في البطون. ونادوا يا مالك يا مالك القطرة يا مالك إننا نغص نموت أعطنا قطرة حتى تدخل هذا الطعام، أجوافنا تحترق من الزقوم. قال أبشروا. وإن يستغيثوا يغاثوا بماء كالمهل يشوي الوجوه بئس الشراب وساءت مرتفقا. ونادوا يا مالك ونادوا يا مالك يا مالك قد نضجت منا الجلود يا مالك قد تفتتت منا الكبود يا مالك أخرجنا منها فإنا لا نعود. ونادوا يا مالك اعدمنا، قل لربك يقضي علينا، نريد الموت. ونادوا يا مالك كفانا عذاب يا مالك، والله احترقنا، علمنا أن المعاصي تحرق، خلاص يا مالك يسقط عنهم 1000 عام وهم يترجون يسترحمون يبكون يصرخون. ثم يقول قال إنكم ماكثون. لقد جئناكم بالحق ولكن أكثركم للحق كارهون. جهنمو میارن، اذا القوا فيها سمعوا لها شهيقا وهي تفور. همینجور که میارنش خودشو تکه تکه میکنه، ولی میارنش جلو رب العزت و الجلال قرارش میدن. خداوند در آیه بعدی، آیه 7 سوره ملک میگه که اذا القوا فيها سمعوا لها شهيقا. وقتی که کفار پرت شدن توسط فرشتگان داخل جهنم و منافقین، صدای شهیقی از جهنم در میاد، خودشون میشنون. شهیق چه صدایی است؟
صدایی است که الاغ بلا نسبت از خودش در میاره وقتی که به یونجه میرسه. وقتی که یونجه و جو جلو الاغ میاندازن میریزن چه خوشحال میشه، از خوشحالی چه که به غذاش رسیده، به طعامش رسیده، صدای شهیقی، صدای الاغ بهش میگن شهیق. غذای جهنم چیه؟ کفار گناهکارانی که اعلام جنگ با خدا کرده بودن وقتی پرت میشن داخل جهنم، جهنم از خوشحالی شهیق میکشه. چون به غذاش رسیده. اذا القوا فیها سمعوا لها شهیقا و هی تفور. شهیقی میکشه در حالی که به جوش داره میاد، غلغل داره میکنه. غلیان، تفور به معنی خیلانه. این وصف جهنمه. تکاد تمیز من الغیظ، نزدیکه. تکاد به معنی نزدیکه، تمیز که خودشو تکه تکه بکنه جهنم از شدت غیظش و خشمش و غضبش بر کفار، بر جهنمیان. کلما القی فیها فوج سألهم خزنتها الم یأتکم نذیر. هر فوج و گروهی که پرت میشن در جهنم، مسئولین جهنم ازشون سوال میکنن، خزنه جهنم، الم یأتکم نذیر، آیا بیم دهنده ای نیامد به شما بیم بده از ترس من و از عذاب خداوند؟ ثم يجيبون قالوا أولم تك تأتيكم رسلكم بالبينات قالوا بلى قالوا فادعوا وما دعاء الكافرين إلا في ضلال. آیا پیامبری، بیم دهنده‌ای، کسی که شما را از این روز بترسانه نیامد؟ جوابشون چیه؟ بلا. قالوا بلا. همه جهنمیان اعتراف میکنن، میگن بلا آمد. بلا قد جاءنا نذیر فکذبنا. بله بیم دهنده آمد، پیامبر آمد، ما رو ترسوندن اما ما تکذیب کردیم. ما ازشون مسخره کردیم، حرفشون رو گوش ندادیم. اعتراف میکنن. و قلنا ما نزل الله من شیء ان انتم الا فی ضلال کبیر. خدا چیزی رو نازل نکرده، شما گمراهید. شکمبه شتر رو سر رسول الله صلی الله علیه و سلم مینداختن تو مکه. چند بار تصمیم گرفتن ترورش بکنن. 100 تا شتر جایزه گذاشتن برای سرش و سر ابوبکر رضی الله عنه. و قالوا لو كنا نسمع او نعقل ما كنا في اصحاب السعیر. اعتراف کردند که اگر ما گوش شنوا داشتیم و چشم بینا داشتیم، ما الان در عذاب سعیر نبودیم، در این آتش نبودیم. اعتراف کردن، اما اعتراف در محلش نیست. حالا اعتراف صریحشون میگه در آیه 11 سوره ملک، فاعترفوا بذنبهم. به گناهشون اعتراف کردن در محکمه عدل الهی. فسحقا لاصحاب السعیر. تو دهنی خوردن، گفتن این اعتراف در محلش نیست. پیامبر صلی الله علیه و سلم میگه اعتراف بنده خدا در دو زمان به دردش میخوره. یک، تا زمانی که روحش به حلقومش نرسیده. دو، تا زمانی که آفتاب از مغرب طلوع نکرده. تا قبل از این دو وقت اگر تو توبه بکنی و اعتراف به تقصیر بکنی چه